سلام، امیدوارم خوب باشین. من امروز اومدم بازار 15 خرداد که به بازار بزرگ تهران هم معروفه. اینجا عموماً عمده فروش هستن، ولی این بر خیابونش و یه سری کوچه هاش تک فروشی هم دارن. قیمتاش خیلی بخوام اگر مقایسه بکنم با بازار مثلا هفت حوض یا امامزاده حسن یا جای این چنینی جمهوری و اینا اونقدی اختلاف قیمت نداره، یا حتی شاید ممکنه گرونتر هم باشه. برای همین تک فروشیاش خیلی برای خرید حالا نمیشه گفت مناسب نیست، ولی با جاهای دیگه تهران هم اونقدی متفاوت نیست. خب ولی اگر مثلا خرید عمده دارین یا بر مغازه‌ای یا خودتون به صورت عمده میخواین خرید بکنین، خب خیلی براتون اینجا قیمت ها به صرفه تر در میاد اگر از عمده فروشی ها خرید بکنین. ولی خب دست فروشاش هم خوبه. حالا کیفیت جنساشون رو نمیدونم، ولی به نظر قیمت های مناسبی دارن و کلا حالا یه جنب و جوش و حال هوا خوبی داره. اگر بخواین بیاین پیاده روی یا یه گردشی توی این محیط انجام بدین. البته که روزهای غیر تعطیل اینجا خیابونش بسته است و شما باید پیاده بیاین، ولی توی روزهای تعطیل اینجا رو باز میکنن و شما میتونین تا هر جایی که میخواین ماشینتون رو بیارین و این خیلی خوبه. خب توی روز تعطیل اگر بخوایم بیاین که خیلی پیاده روی زیادی نداشته باشین تا داخل بازار، روزهای تعطیل بهتره. اینجا یه دونه رستوران هم داره که جزو بهترین رستوران‌های تهران محسوب میشه، رستوران مسلم. از آخرین باری که من اومدم یه 5-6 ماه میگذره، نمیدونم، حالا من شاید اینجوری احساس کردم این بار یه مقدار کیفیتش رو نسبت به قبل کمتر کرده. نمیشه گفت هنوز جزو بهترینا نیست، هست، ولی نمیدونم، شاید من اینجوری حس کردم. شاید ما چون دیر وقت رفتیم غذا یکم مثلا حالا مونده تر شده بود، نمیدونم، ولی حس کردم یه مقدار خیلی کم و جزئی متفاوت بود، چون خب ما خیلی انتظارمون از مسلم بالاه، چون همیشه غذای خیلی با کیفیت و با عطر و طعم خیلی خوب ازش خوردیم. این سری یه مقداری تغییر کرده بود، حالا نمیدونم دلیلش چی هست. امیدوارم که کیفیت خوش از دست نده و همچنان جزو بهترینا بمونه. البته که بازار چند تا غذاخوری خوب داره بخواین بچرخین، ولی اگر میخواین مثلا خیلی سریع دسترسی پیدا بکنین، خب مسلم در دسترس تر بود نسبت به بقیه. البته که شمشیری هم هست، شرف اسلامی هم هست، اینا جزء رستوران‌های خوب بازارن، ولی ما معمولا مسلم رو ترجیح میدادیم چون در دسترس تر و سرراس‌تر و بهتر بود. خب دیگه به هر حال و سرویس دیشون هم بهتر بود. در کل امیدوارم از ویدیو لذت ببرین. من کلی ویدیوهای باحال از جاهای باحال دیگه، هم شهر تهران هم بعضی شهرهای دیگه که تا الان رفتم و در ادامه هم خواهم رفت، یه سری شهرهای جدید توی کانالم میذارم. خوشحال میشم ببینین اونا رو. هم یه چند تا از بهتریناش هم توی دیسکریپشن براتون گذاشتم. و اینکه ممنون که همیشه همراه هستین، حمایت میکنین و باعث دلگرمی میشین که من ویدیوهای کانالم رو بیشتر بکنم و این حس خوب رو بیشتر باهاتون به اشتراک بذارم. امیدوارم که از ویدیو لذت ببرین و تا انتها ببینین و اگر نظر و پیشنهادی هم بود برام توی کامنت بذارین. مرسی از همتون، روزتون خوش.
Rejoice, yeah. How much on خب همینجوری مثلا یهو میام پای دست میدم بیا آقا داخل دست میدم بیا بیا که میدم چند تا مونده بابا دست تا آقا دست میدم بیا